عید قدیر، اینی که در بعضی از تعبیرات گفته شده است که عید الله الاکبر از همه اعیاد بالاتر است، علت این و وجه این چیست؟ در قرآن کریم آیاتی هست که به غیر از مسئله قدیر به مسئله دیگری قابل تطبیق نیست. همین آیه معروف الیوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوهم واخشون الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. این آیه قابل تطبیق با غیر مسئله‌ای در وزن و اهمیت و اندازه مسئله قدیر نیست. فقط یک چنین مسئله است که میتوانه تعبیر الیوم یئس الذین کفروا من دینکم دربارش بیاد. مخالفین، کسانی که قبول ندارن قضیه قدیر را، این آیه را به نحوی تعبیل کردند، لکن این بخش از آیه قابل تعبیل نیست. امروز روزی است که دشمنان کفار از دین شما مایوس شدند. چی مگر بر دین اضافه شد که دشمن را مایوس کرد؟ این تعبیر درباره نماز نیامده است، درباره زکات نیامده است، درباره جهاد نیامده است، درباره هیچ یک از احکام فرعی الهی نیامده است. الیوم یئس الذین کفروا من دینکم. پس این یه قضیه دیگری است غیر از این احکام فرعی است. چیه اون قضیه؟ قضیه رهبری جامعه اسلامی، قضیه نظام حکومت و امامت در جامعه اسلامی.